سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. اخیراً مطالعات متعددی به ارتباط بین کلسیم زیاد و خطر ابتلا به سرطان پروستات انجام شده. عوامل متعددی در مورد این موضوع باید بررسی شوند، مانند آنچه که کلسیم بیش از حد رو تشکیل میده و همینطور منابع کلسیم و نقش رسوبات کلسیم در پروستات. حال باید دید چه مقدار کلسیم مصرف زیاد محسوب میشه. در یک مطالعه 24 ساله که در مجله امریکایی تغذیه بالینی منتشر شد، پژوهشگران خاطرنشان کردند مردانی که روزانه بیش از 2000 میلی گرم کلسیم مصرف میکنند بیشتر در معرض خطر ابتلا به سرطان پروستات و سرطان‌های کشنده با درجه بالا مواجه هستند. در تحقیقات دیگر پژوهشگران گزارش دادند که مصرف بیش از حد 1500 میلی گرم در روز کلسیم با خطر بیشتر سرطان پیشرفته و کشنده پروستات مرتبطه. در یک متاآنالیز و بررسی گسترده که به داده‌های پروژه مصرف لبنیات و کلسیم در رابطه با خطر پروستات مورد بررسی قرار گرفت، محققان 32 مطالعه را ارزیابی کردند و دریافتند که مصرف کل محصولات لبنی، شیر کمچرب، پنیر و کلسیم رژیمی با افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات مرتبطه. آنها همچنین خاطرنشان کردند که مکمل‌های کلسیم با خطر بیشتر سرطان کشنده پروستات ارتباط داره. رایج‌ترین راه‌های دریافت کلسیم توسط مردان از طریق غذاهای لبنی و مکمل هاست. ارتباط بین شیر و محصولات لبنی و افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات قبلا در مطالعات متعدد نشان داده شد. یک سوال که مطرح می شود این است که تأثیر مستقل سایر اجزای موجود در غذاهای لبنی مانند پروتئین، ویتامین D، فسفر، پتاسیم، منیزیم و ویتامین A کدامند؟ مطالعاتی که این اثرات را از هم جدا کردند به طور کلی اشاره کردند که کلسیم ممکنه عامل و ارتباط مستقیمی با سرطان پروستات داشته باشه. در مطالعه‌ای در مورد تأثیر کلسیم غذاهای لبنی بر خطر ابتلا به سرطان پروستات در بین بیش از 293,000 مرد که به مدت 6 سال پیگیری شد، محققان هیچ ارتباطی بین دریافت کل و مکمل کلسیم و همه سرطان‌های پروستات و بیماری‌های غیر پیشرفته پیدا نکردند. با این حال آنها به رابطه بین کل دریافت کلسیم و سرطان پیشرفته و کشنده پروستات اشاره کردند. رسوبات کلسیم یا کلسیفیکاسیون می توانند در سراسر بدن ظاهر شوند، زیرا این ماده معدنی در هر سلول یافت میشه. از طریق جریان خون حرکت میکنه و به تمام بافت‌ها، اندام‌ها و رگ‌های خونی بدن میرسه. تجمع کلسیم میتونه در سینه و همچنین در شریان‌ها، مایچه‌ها، مغز، مفاصل، مثانه و پروستات ظاهر بشه. چنین رسوبات کلسیمی میتونه فرایند طبیعی بدن رو در پروستات مختل کنه، اما این لزوماً به این معنی نیست که چنین تجمعی با سرطان پروستات مرتبطه. همونطور که ذکر شد، کلسیم اضافی با افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات هم مرتبط می باشد. اگر پزشک در طی سونوگرافی رکتوم یا اشعه اکس لگن رسوبات کلسیم رو در پروستات پیدا کنه، عوامل دیگری مانند PSA بالا یا سایر ناهنجاری‌های پروستات باید بررسی شه تا مشخص بشه که آیا بیوپسی یا سایر روش‌های تشخیصی باید دنبال. ارتباط بین خطر سرطان پروستات و مرگ‌ومیر و دریافت کلسیم نیاز به بررسی بیشتری داره. به نظر میرسه که مصرف کمتر کلسیم به جای بیشتر در مورد سلامت پروستات بهتره. اما مردان نیز باید برای حفظ و حمایت از سلامت استخوان‌ها مصرف کافی کلسیم همراه با ویتامین D و سایر مواد مغذی رو حفظ کنند. مردان باید در مورد خطر ابتلا به سرطان پروستات و کلسیم بیش از حد با یک متخصص پزشک صحبت کنند، به خصوص اگر کسانی که در معرض خطر بیشتری هستند یا قبلا به بیماری پروستات مبتلا بودند. همینطور لوبیای سیاه منبع طبیعی آنتی اکسیدان‌ها و مواد شیمیایی گیاهیه و تحقیقات نشان میده که مصرف منظم لوبیا سیاه ممکنه خطر ابتلا به انواع خاصی از سرطان رو کاهش بده.
ترکیب منحصر به فرد فیبر و همچنین ریزمغذی‌ها و آنتی اکسیدان‌های مهم لوبیای سیاه آنها را به دلایل زیادی از جمله خواص ضد سرطانی احتمالی آنها برای انواع خاصی از سرطان از جمله سرطان روده و پروستات تبدیل به یک انتخاب غذایی مهم می‌کند. یک مطالعه به طور خاص ارتباط لوبیای سیاه و کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات رو شناسایی کرد. مطالعه مورد نظر کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات رو با افزایش مصرف لوبیای پخته گزارش کردند. فاکتور مطالعه بر اساس اعضای افزایش وعده لوبیای پخته در هفته تعیین شد. مطالعه گروه تحقیقاتی کوهورت که در هلند انجام شد نشان داد که بین مصرف لوبیای سیاه و خطر ابتلا به سرطان پروستات رابطه معکوس وجود داره. هر دو مطالعه گزارش کردند که مصرف لوبیای سیاه خطر ابتلا به سرطان پروستات رو کاهش میده. اما نتایج حاصل از مطالعه کوهورت از نظر آماری معنیدار نبود. همینطور گروهی تحقیقی الگوهای غذایی و خطر ابتلا به سرطان پروستات رو در ایالات متحده و کانادا مطالعه کردند. هنگامی که آنها بین حبوبات سویا و غیر سویا تفاوت قائل شدند، رابطه معکوس بین مصرف حبوبات غیر سویا یعنی لوبیاهای خشک و عدس و سرطان پروستات مشخص شد. لوبیای خشک رایج‌ترین حبوبات غیر سویا در ایالات متحده آمریکا و کانادا است. بنابراین این مطالعه نشان می‌دهد که خوردن لوبیای سیاه ممکنه خطر ابتلا به سرطان پروستات رو هم کاهش بده. مسلماً الگوی غذایی غربی غنی از انواع شیرینی، دسر، گوشت، چای و قهوه، سیب زمینی سرخ کرده، نمک، نوشابه‌های گازدار، گوشت قرمز یا فراوردی شده می باشد. اما الگوی غذایی سالم غنی از حبوبات، ماهی، میوه‌ها و آب میوه‌ها، همینطور سبزیجات، سیب زمینی آبپز، غلات و تخم مرغ می باشد. نتیجه این که مردانی که رژیم غذایی مصرف آنها به رژیم غذایی غربی نزدیکتر است، احتمال بیشتری برای ابتلا به سرطان پروستات دارند و مردانی که رژیم غذایی آنها به رژیم غذایی سالمتر نزدیکتر است، با احتمال کمتری به سرطان پروستات مبتلا خواهند شد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید و از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که نظریات و تجربیات خودتون ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.